خوش آمدن بلاگرهای تاجیکستان. خوش آمدید. مرحمت تلفونش گرفته زدن. لباکا اوجا رو بینید. اینا کسانی که در روز تماشا کردن این گل کاری ها رو بینید. دوستان عزیز، چهارچمن انا برادر عزیز تماشا کنید و حلاوت ببرید. ایره بینید بار که حلاوت میبرید. ایره تماشا کنید و حلاوت ببرید. نمیبینید. اینا دوستان عزیز میرین یک که تماشا کرده کمیایی اوجا رو بینید. خب میاییم رفتیم. اینا دوستان عزیز تماشا کنید و حلاوت ببرید. اینا اینجا همه بلاگرها رفته استیان. خوش آمدن بلاگرهای تاجیکستان. خوش آمدید. مرحمت برادر این اتاق صنعتکاری کی اسمرود میگه. انا که یه جاتون میگم که ما خوش آمدیم. اکا جان زنده باشیم. مهمونا رو قبول کنم. میام یک پایان یک سیامکه کنم. شاوش هم یک سیامکه کنم. ماشه گردانم همه بخبر لنک تلفونش گرفته زدن. لباکا زنده باشه. سربلند باشه برادر عزیز. اینا رازه میرین. اینا شاودم یه بار تماشا میکنیم. چی گفتیم؟ تا همه دهانی درم میرم. تماشا کنید و حلاوت ببریم برادر عزیز. تنها به خاطر شما. اینا خب اینا برادر عزیز اینا نمیبوریم. هم خیلی رفتن میگیریم. شما تماشا کنیم. اینا برادرها، اینا کسانی که در روز تماشا کردن این گل کاری ها رو بینید. کسانی که در روز تماشا کردن اینا در روز، اینا ما در شوش دیدیم برادرها. در شو بود. این چیست در پرگول که تماشا نه تماشا میکنی از سبکات آرام میکنی حلاوت میبرید. خانه چوبین، آشخانه، طبق تراشی، آهنگری، کلالگری، آسیاب، همه چی در این طرف هست. اینجا خطی میری در اون طرف هست. خیلی جا را نشان داده بودم من در روز. با این شو بینیم در روز نشان داده بودم اینجا را. با این شوش برادرای عزیز، برادرای ارجمند.
خب اینا نشان دادم شما در طبیعت زیبای تاجیکستان ها تماشا کنید و حلاوت ببرید. تنها به خاطر شما هست. اینا چهار چمن برادر عزیز، چهار چمن سربلند خانواد باشه، خدا نگهبان همت باشه، در کجای باشه در امان خدا باشه. خدا نگهبان.